سال بعد این فیلم رو ببینیم میشه نباشیم. بعد از 6 ساعت تو هواپیما بودن، استرس مصاحبه با افسر فرودگاه، تنها چیزی که میخوام اینه که زیر یه دوش آب گرم گوشامو بگیرم و بذارم این بار منفی برای همیشه از تنم شسته بشه. این اولین پنجره اتاقیه که تو کشور جدید دارم زندگی میکنم. حدود 3 ماه میشه که از ترکیه خارج شدم. الان تو کبک هستم، یه شهری به نام تخواقیبیخ، به معنای سرودخانه. حدود 2 ساعت با مونترال فاصله داره. توسط یکی از دوستان یه کار تو کارخونه تولید و توزیع سوسیس پیدا کردم. ساعت 5 صبح بیدار میشم. حدود ساعت 6 ایمان میاد دنبالم. 3 بعد از ظهر برمیگردم خونه. اینجا هوا زود شب میشه. دقیقا ساعت 4 تو زمستون دیگه شبه. تا دانشگاه هم مسافت زیادی نیست. همش پیاده میرم. چندین لایه لباس میپوشم که سرما نخورم. هنوز به هوای اینجا عادت نکردم. شب و موقع برگشت از دانشگاه حس عجیبی دارم. بارها باز از خودم میپرسم که واقعا این مسیریه که باید ادامه بدی؟ وسط درس‌ها یه دفعه به سقف کتابخونه خیره میشم و پرت میشم به خاطرات قدیم. اگر میموندم چی؟ واقعا باید اینجا زندگیمو بسازم؟ یادم میاد یه بار که رفته بودم شمال، خواهم یه فست فودی ما رو برد که هاتداگای خوشمزه‌ای داشت. یادم نمیاد اون شب یکی از خوشمزه ترین هاتداگای زندگیمو خوردم. فکر کنم سمت نور بود. ولی خیلی زود مغازشو بست. دلیلشو نفهمیدیم. نمیدونم چرا چیزای خوب زود تموم میشه. الان که دارم تو این کارخونه کار میکنم، پارادوکس عجیبی از عشق و نفرت رو دارم تجربه میکنم. ما تو یک محله بودیم که تو مجتمع ما دانشجوی مختلفی زندگی میکردن. ساناز دوست و مادر ما بود. منتظر همسر و فرزندش بود که ویزاشون قبول بشه و تنهایی خیلی قصه میخورد. بعضی وقتا ساعت 12 شب یه دفعه زنگ میزد بهمون بچه‌ها بیاین سوسیس تخم‌مرغ بزنیم. بعد ما هم میرفتیم با هم دیگه قصه های دوری و غربت رو با هم دیگه میخوردیم. اما واقعا این محبت عشق به هم دیگه رو نمیتونستم هیچ قیمتی براش بذارم. تو غربت دوستایی باشن که حواسشون بهت باشه و نذارن احساس تنهایی کنی خیلی دلگرم کننده است. مرجان یکی از دوستای دیگه‌ام بود که مثل خواهرم دوستش داشتم و دارم. همیشه هوامو داشت. خیلی سخت کشیده بود تا مهاجرت کنه. سالیان سال ویزاش رد میشد و دوباره اقدام میکرد. داستانش طولانیه. مرجان هم منتظر ویزا گرفتن همسرش بود تا بهش بپیونده. من خودم هم با مینا زندگی میکردم. بعد از چند ماه هم دوست پسر مینا اومد و توی یه خونه یه خوابه ستایی زندگی میکردیم. من نمیتونستم کبک بمونم. درس ها و زبان فرانسه خیلی برام سخت بود و ادامه دادن این درس تخصصی به مدت 4 سال امکان پذیر نبود. تصمیم گرفتم دانشگاهمو عوض کنم و نزدیک به رشته خودم فیلمسازی به زبان انگلیسی ادامه بدم. چند روز تمام ایالت‌ها و شهرها رو برای ترم بعدی که باز باشه و اجازه ثبت نام بدن میگشتم. اما اکثرشون ترم بهار نداشتن. معمولا پاییز بود و زمستون و البته اونایی هم که داشته بودم پر شده بود. برای اینکه دانشگاهمو تغییر بدم زمان محدودی هم داشتم و این استرس لحظه‌ای تنهام نمیذاشت. یه روز تو یوتیوب سرچ کردم بهترین دانشگاه کانادا تا اینکه به کالج BCIT تو بریتیش کلمبیا شعبه برنبی رسیدم. رفتم تو سایتشون رشته مرتبط به فیلم سازی رو چک کردم که رسیدم به رشته ویدیو پروداکشن اند ادیتینگ که میشه تولید و تدوین فیلم. شروع ترم و مهلت ثبت نامش رو دیدم که متوجه شدم ترم بهار هم داره و حدود 2 ماه دیگه هم کلاسا شروع میشه. هنوز هم مهلت ثبت نامش بازه. باورم نمیشد. انتخاب رشته رو همون شبش انجام دادم و یه روز بعدم مدارکم تایید شد و نامه پذیرشم برام ایمیل شد. این مرحله انقدر زود انجام شد که باور نکردنی بود برام. باید از دوستای کبکم بهتر بگم از خانواده‌ای که تو کبک پیدا کرده بودم به این زودی خداحافظی میکردم. واقعا انگار فقط چند ماه نبود که میشناختمشون. انگار سالیان سال بود که با هم رفیق بودیم. به خودم هی یادآوری میکنم که تو مسیر مهاجرت دل نبند و وابسته چیزی یا کسی نشو. چون میدونی تو این مسیر ما مدام از دست میدیم، رها میکنیم، رها میشیم،
دور میشیم، جدا میشیم از همه چیز و همه کس. رفیق میدونی هنوز برام سخته که قبول کنم شاید هیچ کسی موندنی نباشه. حدود 6 ماه میگذره که اومدم ونکوور. روز اول که وارد فرودگاه ونکوور شدم و هیچ وقت فراموش نمیکنم. این بار حتی یک نفر هم نمیشناختم که چشم و روحم با دیدنش برق بیفته. این بار هیچ کسی منتظرم نبود. تو مدت 6 ماه 2 بار خونم رو عوض کردم. بخش از پولم و یکی از صابخونه‌هام خورد. افسردگیم روز به روز بدتر میشد. روز اول جلسه تدوین فیلم وارد کلاس شدم و متوجه شدم همه سیستما مک هست و من یک بارم با سیستم مک کار نکرده بودم، ولی میدونستم نباید مشکل باشه. سعی کردم وارد محیط کار بشم ولی نتونستم و با خجالتی عظیم از همکلاسیم پرسیدم که چطور میتونم وارد بشم و اونم با یه دکمه نشونم داد. صدای توی سرم مدام سرزنشم میکرد و میگفت تو حتی نمیتونی سیستم رو روشن کنی، بعد اومدی این رشته اونم به یه زبان دیگه بخونی. روز به روز حالم بدتر میشد. هر روز مجبور بودم برم دانشگاه چون سیستم قوی نداشتم که بتونم پروژه ها رو تدوین کنم. نهار، شام، همه تو اتاقای مختلف تدوین میگذشت. حجمه ای از افکار منفی، تنهایی، غربت سنگین‌تر از درس‌ها و پروژه ها شده بود و زندگی رو برام تحمل ناپذیرتر از هر زمانی کرده بود. چند ماه که گذشت، کینگرامو برای اولین بار از نزدیک دیدم. اسباب کشی داشت. رفته بودم کمکش. پروژه هموطن که با هم انجام داده بودیم بهش یادآوری کردم و بهم گفت اون یکی از قشنگترین کارهایی که به یاد دارم. بعدتر هم کنسرت ونکوورش رو فیلم برداری کردم. مغزم نمیذاش آروم باشم و از هر اتفاقی منفی ترین حالت ممکن رو میدید. دیدم نسبت به دنیا و هر اتفاقی که تو زندگی میافتاد سیاه بود. دنبال روانشناس میگشتم و تنها کسی رو که میشناختم خانم صدف ناجی بود که تو خودکست با ایمان و بچه ها چند قسمت ضبط کرده بودن. میدونستم که اینجا زندگی میکنه. سعی کردم باهاشون ارتباط بگیرم. یه جلسه هم باهاشون حرف زدم. ولی با اینکه تخفیفم بهم داده بودن از پس هزینه‌های جلسات بر نمی اومدم و مجبور شدم رهاش کنم. بعد از مدتی درگیر الکل شدم. تقریبا هر آخر هفته میرفتم دانشگاه، گوشه‌ای پیدا میکردم و میخوردم. حسش میکردم که داره کم کم تبدیل به اعتیاد میشه. دانشگاه تنها نقطه امن من شده بود. تابستون خیلی خلوت بود و تنها اونجا بود که میتونستم احساس آرامش کنم. اتاق دانشجویی که گرفته بودم 1 ساعت با دانشگاه هم فاصله داشت. 12 نفر تو اون خونه زندگی میکردن و مغزم تحمل این فضا و شلوغی رو نداشت و مدام استرس میگرفتم. مبلغ پول محدودی که با خودم آورده بودم داشت تموم میشد و کار مرتبط با شغلم هم نتونسته بودم پیدا کنم. 2 ترم مونده بود که فارغ التحصیل بشم، اما همش داشتم به ترک تحصیل فکر میکردم. خب مؤسسات مختلف، بخش کمک مالی دانشگاه، هر جا که فکر کنی صحبت کردم، ولی به عنوان دانشجوی اینترنشنال هیچ کمکی شامل من نمیشد. از دوستام کمی پول قرض کردم، کمپین گوفاندمی راه انداختم و تو یکی از گروه‌ها منتشر کردم. آدمای مختلفی حمایت کردن، ولی به خاطر زمان کمی که داشتم کمپینم موفق نشد. در این مدت
یکی از دوستای صمیمیم که تو ترکیه با هم آشنا شده بودیم و چند سال دیگه استرالیا زندگی میکرد فهمید که حالم خوب نیست. اسم و شهر و دانشگاهم رو گرفت و خیلی اتفاقی متوجه شد که یکی از دوستای صمیمی دوران بچگیش که با هم بزرگ شده بودن تو برنبی زندگی میکنه، شهری که دانشگاه من بود. اینجا بود که من با محبوب خانم آشنا شدم. محبوب خانم خیلی ساله که اینجا زندگی میکرد. آدمای مختلفی رو میشناخت. تو جلسات مختلفی در مورد رشد فردی و اینکه چطور میتونیم فرد بهتری در این جامعه باشیم شرکت میکرد و من رو هم همیشه دعوت میکرد و به بقیه هم معرفی میکرد. یه روز در میون حالم رو میپرسید و واقعا مثل مادرم حواسش بهم بود. من توسط دوستم که تو استرالیا زندگی میکرد با محبوب خانم و کم کم با آدمای مختلفی آشنا شدم و سعی میکردم دورم رو با افرادی که قلبشون صاف و بی‌ریاست پر کنم. در این بین متوجه شدم تا با خودم تنها میشم افکار منفی مه عظیمی تو دنیا ایجاد میکنم. در طول هفته سعی میکردم اپیزود مختلفی از مجتبی شکوری رو گوش کنم. اون تنها همدرد و دوست من بود که با تمام وجودم میتونستم حرفاش رو لمس کنم. ساعتها باهاش گریه کردم و این جمله رو هیچ وقت فراموش نمیکنم. یه شخصیتی از یه شخصیت دیگه‌ای، فکر کنم از این شخصیت اسب بود که میپرسید شجاعانه ترین حرفی که تا حالا زدی چی بوده؟ و اون جواب میده کمک. یه جا تو زندگیم گفتم کمک خواستن به معنی تسلیم شدن نیست، اتفاقا برعکس، به معنی اینه که شما نمیخواید تسلیم شید. فهم عناصر داستانمون، فهم این که این داستان زندگی منو چه چیزایی ساخته کمک میکنه تو خلق دوباره خودم قوی‌تر و قوی‌تر باشم. کمال طلبی از دور ممکنه خیلی چیز شیکی به نظر برسه که خیلی هم بهش افتخار میکنن، ولی اگه آدمی واقعا درگیر این کمالگرایی باشه و شدید، میدونه که مثل یه سیاه چاله‌ای میمونه که هر چیز خوبی تو زندگی رو میبنده. و آزادی احساسی اینه که ما قدم به درون این تاریکی و این سیاهچاله بذاریم و ببینیم از چی تشکیل شده برای اینکه جادوش رو و نفرینش رو باطل کنیم. حدود 8 ماه از اومدن من به ونکوور میگذره. چند روز پیش پیام خواهرم رو دیدم که گفته بود هستی تصویر صحبت کنیم. چند وقتی بود که دوست نداشتم تصویر با کسی صحبت کنم و این بار خواهرم اصرار کرد. بعضی لحن‌ها رو حتی از پشت تلفن تو خانواده‌ات میفهمی که بی دلیل نیست. دروغ نگم کمی استرس گرفتم. وقتی تماس تصویر وصل شد کل خانواده‌ام اونجا بودن. بعد از سلام کردن خواهرم گفت چه حسی داری که مامان و محمد ویزا گرفتن و دارم میام پیشت؟ و اونجا بود که نور امید تو قلبم دوباره زنده شد. امروز 1 سال و 6 ماه میشه که دارم اینجا زندگی میکنم. البته دیگه تنها نه، در کنار خانواده‌ام. دو ماه دیگه هم میشه 1 سال که لب به الکل نزدم. از BCIT تو رشته ویدیو پروداکشن و ادیتینگ فارغ التحصیل شدم. درسته هنوز کار مورد علاقه‌مو پیدا نکردم، ولی فعلا شرکت خودم رو ثبت کردم و دارم روی وبسایتم و برندسازی استارتاپ جدیدم کار میکنم. بخشی از قرض‌هایی که برای تحصیلم از دوستام گرفته بودم و پرداخت کردیم. میدونی اگر خانواده در کنارم نبودن الان نمیتونستم در این مرحله بایستم. این مدت تعداد متعددی آدم تو زندگیم اومدن که باعث شدن دالوی امروز شکل بگیره. آدمایی که عشقشون آسمانی بود و قلبم رو دوباره زنده کرد. هموطنایی که زندگیم با بودنشون گرمتر شد. زنی رو فراموش نمی کنم که بدون اینکه من رو ببینه به همسرش سفارش کرد امروز محسن از خونه بازدید میکنه. اگر خونه رو پسندید اولویت ما خانواده محسن باشه. آدمی رو فراموش نمی کنم وقتی که تازه خونه گرفتم و خونه خالی بود و دنبال وسیله بودم که پرش کنم، چندین ساعت از روزش رو خالی کرد و با ماشینش کمکم کرد وسایل رو به خونه ببرم. مهدی رو فراموش نمی کنم که تو سختی ها مثل یک پدر
هر جور که توان داشت دستمو گرفت تا زمین نخورم و بتونم قدم بردارم. آدمایی رو فراموش نمی‌کنم که بعد از دیدن کمپینم تلاش می‌کردن با من ارتباط برقرار کنن تا ناامید نشم و ادامه بدم. مادری رو فراموش نمی‌کنم که از فرسنگ‌ها دورتر با یک تلفن زندگیمو تغییر داد و با کسی من رو آشنا کرد که امروز مثل مادر خودم دوستش دارم. رفقایی رو فراموش نمی‌کنم که روزی وارد زندگیم شدن و بیدارم کردن تا ببینم هنوز آدمایی هستن که قلبشون پاک هست و بدون هیچ چشم داشتی دستت رو بگیرن. رفیق، امروز من هموطنهایی رو ملاقات کردم که فقط خوشحالی و پیشرفت من رو خواستن و از هیچ کمکی دریغ نکردند. هر آدمی که تو مسیر زندگیم قرار میگیره بی دلیل نیست. تأثیرگذارترین درسی که در طول این سالها یاد گرفتم این بود که بزرگترین سرمایه‌های زندگیم آدمایی هستن که تو قلبم دارمشون. واقعیت زندگی اینه که هیچ کس و هیچ چیزی شاید ابدی نباشه، ولی در تلاش هستم که هر کسی همراه هم میشه در کنارش از خاطراتی که با هم در طول این سفر میسازیم لذت ببرم و به تمام شدن دقیقه ها و انتهای مسیر فکر نکنم، چون در نهایت هیچ چیز از ما باقی نمیمونه جز خاطراتی که روزی دلیل حال خوب کسی بودیم.